با درود به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب همونجوری که همتون در جریان هستیم، متاسفانه در این روزها با خاطر این حملات وحشیانه حکومت اسلامی به مردم عزیز و اعدام‌ها و کشتارهایی که در طی این چند ماه مشاهده کردیم باعث شده که مردم ما علی‌رغم فشارهایی که بهشون میاد ولی همچنان با همت و شجاعت برای سرنگونی این رژیم همچنان به مبارزه ادامه میدهند. ضمن تشکر از شما که در بیننده این برنامه هستید، امروز یک مهمان ویژه‌ای را دعوت کردم که ضمن خوش آمد به دکتر رضا سعیدی از آمریکا. دکتر سعیدی، خیلی خوش اومدین به این برنامه. در ابتدا یک مقدمه از خودتون برای بینندگان بفرمایید تا به ادامه برنامه بپردازیم. با درود بر شما و با درود بر تمام ایرانیان در سراسر گیتی، من دکتر سعیدی هستم، جراح پیوند اعضا و رئیس بخش پیوند اعضا در دانشگاه ایالتی نیویورک در شهر سیراکیوس. خوشحالم که امروز در خدمت شما. خیلی ممنون. خب دکتر سعیدی، شما تا جایی که بنده اطلاع دارم در ایران هم تحصیلات داشتین و بعد به آمریکا مهاجرت کردین. در ابتدا و به عنوان مقدمه یک برداشتی در واقع نسبت به سیستم نظام پزشکی و مدیریت نظام سلامت در ایران و یک مقایسه کوچیکی با آنچه که در آمریکا دیدین و برای بینندگان بفرمایید تا به این مسائل روز بپردازیم. البته این یک سوال خیلی وسیعی است. اگه من بخوام به یکی درباره نظام پزشکی شما پرسیده، یکی درباره نظام سلامت در امریکا، این میشه ساعت‌ها در ولی اگه من بخوام خلاصه از نظام پزشکی بگم، می‌دونیم در تمام کشورهای دنیا پزشکان سازمان صنفی برای خودشون دارن که هدف از این سازمان اینه که از حقوق بیماران و پزشکان حمایت کنه. بالاخره هر کشور یک منابع محدودی داره و گروه‌های مختلف سعی دارن که این منابع رو به سمت اون رشته‌ای که درش هستن اختصاص بدن و در ایران هم این کار صورت گرفت. میشه گفت سازمان نظام پزشکی در اگه بخوام تاریخچه مختصری برای شما بگم، در دهه 40 به همت زنده یاد دکتر بنوشهر اقبال شکل گرفت که بتونه در زمینه سیاست توصیه‌هایی رو بده که بتونه نظام سلامتی رو درست کنه که به نفع مردم باشه و یه مقدار از سرمایه‌های کشور، بودجه کشور رو به اون سمت بیاره و یه نهاد مستقلی بود که کار خودش شروع کرد و خوشبختانه خیلی هم مورد استقبال قرار گرفت. شما اگه نگاه کنید به انتخابات نظام پزشکی در قبل از انقلاب، اعضای هیئت مدیره نظام پزشکی با رأی‌های بسیار بالایی در حد مثلا 4000 6000 حتی در این اواخر انتخاب می‌شدن. که از دندان پزشک نسبتاً کم بود. ولی خب بعد از انقلاب متاسفانه حاکمیت سعی کرد که استقلال این نهاد مستقل رو سلب بکنه، همونطوری که سعی کرد که استقلال نهادهای مستقل دیگری رو هم سلب بکنه، مثل کانون نویسندگان، کانون وکلا، و این منجر شد که در نهایت در سال 1365 پزشکان به اعتراض به این روند یک اعتصاب یک روزه‌ای رو داشتن که در نهایت منجر شد به بازداشت بسیاری از پزشکان و انحلال این سازمان. با عموم مثال در اون زمان شادروان دکتر حفیظی ریاست سازمان نظام پزشکی رو به عهده داشت که بسیاری پزشک محبوبی بود، با رأی بسیار بالای انتخاب شده بود و ایشون رو متاسفانه دستگیر کردن، تبعید کردن و یک مدتی سازمان نظام پزشکی منحل شد و بعد از اون کاملا اساسنامه‌اش تغییر پیدا کرد و یک سازمانی شد کاملا وابسته به دولت هست و با شاهد بودیم که بعد از اون در انتخابات افراد بسیار کمی شرکت می‌کردند و افراد با چند صد رأی انتخاب می‌شدند و در نهایت به این حالت در اومد که بعد از انتخابات هیئت مدیره که تشکیل می‌شد 2 یا 3 نفری رو به رئیس جمهور پیشنهاد می‌کردند برای ریاست سازمان و این رئیس جمهور از یکی از اونها رو انتخاب می‌کرد و در حال از اون وظیفه اصلی خودش دور شد. یه علت هم میشه گفت این بود که وزارت بهداشت و درمان
احساس میکنن یه سازمان رقیبی هست برای اون و خب وزارت بهداشت درمان و آموزش پزشکی هم خب جز یکی از وزارتخونه‌های دولتی بود و نمیتونست اینو تحمل کنه. واسه همین یک نهاد عملاً میشه گفت که بیار و کوپالی شده الان. دقیقاً دکتر سعیدی، من عذر میخوام میان کلامتون، نکته‌ای که میخواستم دقیقاً همین بود، شما بهش اشاره کردین. ببینید در همه جا سازمان پزشکی، حالا در این انگلیس که بنده تشریف دارم، در آمریکای شما هستین، یک قدرتی داره، یک سیاست‌هایی تعیین میکنه. اصلا تعیین کننده سیاست‌های نظام سلامت یک کشور تقریبا نظام پزشکی است و از همه مهمتر رسیدگی به حقوق اون جامعه و اعضایی که در اون خدمت میکنن. ولی در ایران متاسفانه در طی این یکی دو دهه اخیر، مخصوصا در این سری آخر که آقای رئیسی زاده اومد در واقع منصوب شد به جای انتخاب شدن، واقعا میبینیم که به ته جدول رفته. نه تنها هیچ قدرتی نداشته، بلکه در این 3 ماه اخیر ایشون و معاونینش و دستیارانشون کاملا سکوت کردن در قبال این همه توهین و فشار و کشته شدن چندین از تن از عزیزان کادر درمان. بله کاملا درست است، ولی این متاسفانه همونجوری گفتم در این 4 دهه اخیر حاکمیت سعی کرد که این نهاد مستقل رو زیر قدرت خودش در بیاره و عملا استقلالش رو گرفته. واسه همین هم ما شاهد این وضعیت هستیم و اگه غیر از این بود باید تعجب میکنیم، چون این نهاد الان نهادی نیست که بتونه حامی مطالبات پزشکان باشه، چون در اصل نهادی هست که وابسته به دولت هست و افرادی هم که اونجا هستن افرادی هستن که دستچین شدن و عملا هیچ اون قدرت و اون توانایی که باید داشته باشه رو نداره، چون استقلالی نداره. اساساً به طوری تغییر کرده که اصلا در این زمینه‌ها نمیتونه کاری انجام بده و افرادی هم هستن به علت وابستگی که به حاکمیت دارن به هیچ وجه این کارو نخواهند کرد. من خودم شاهد بودم که در قضیه آقای دکتر قره حسنلو بسیاری از دوستان ما به سازمان نظام پزشکی رفتن برای که سازمان نظام پزشکی وارد این قضیه بشه و پرونده ایشون رو پیگیری کنه، که متاسفانه کار زیادی انجام ندادن و حتی خیلی به دوستان ما اعتراض کردن که شما چرا این قضیه رو پیگیری میکنین و چرا پزشکان به قول معروف دادخواه شدن در این زمینه و چرا پزشکان باید این کار رو بکنن، چرا اصناف دیگه مثلا هیچ اقدامی انجام ندادن و عملا دیدیم که کاری هم نکردن. ولی خب دوستان ما پزشکان مستقل در ایران خارج دیدیم که چه کمپینی را انداختن و در حال فشار زیادی آوردن که در نهایت منجر شد به اینکه حکم اعدام آقای دکتر قره حسنلو لغو بشه. دقیقاً و واقعاً باید قدردانی تشکر کرد از همه همکاران کادر درمان و نظام سلامت، از پزشک تا ماما، پرستار، فیزیوتراپیست، رشته‌های توانبخشی که واقعاً در این 3 ماه علیرغم سابقه‌ای که در طی چند دهه گذشته در مسائل سیاسی زیاد دخالت نمی‌کردند، به خاطر فشارهایی که حکومت از همون روز اول این انقلاب به این عزیزان آورد، همشون خیلی جدی وارد مبارزات شدن و شاهد بودیم که در مشهد، بعد در شیراز و اون اعتصاباتی که در تهران در نظام پزشکی تشکیل دادن و متاسفانه در نظام پزشکی که خانه این همکاران است رویشون بستن که باعث زد و خورد و مجروح و توهین به خیلی از همکاران شد و همین اتفاقات و همچنین شاهد بودن بر جنایاتی که رژیم به مردم عزیزمان آورد. خب میدونیم که وقتی یک پزشک، یک پرستار بایستی شاهد بیرون آوردن صدها ساچمه از بدن یک مجروح باشه، یک جوونی که رفته یک اعتصاب خیلی معمولی کرده و یا عزیزانی که هدف شلیک گلوله جنگی قرار گرفتن و یا چشم از دست دادن و همه اینها با هم باعث شد که کادر نظام سلامت ما خوشبختانه این دفعه برخلاف سالهای گذشته خیلی با شجاعت و همت و اتفاقا هماهنگ چه داخل و چه خارج همه گرد هم بیان و با این اتحاد و همبستگی در واقع یک الگویی شدن در این چند هفته اخیر برای سایر اقشار و اصناف که امیدواریم این همچنان ادامه پیدا بکنه، چرا که علنا شاهد این بودیم که هر جا
عده‌ای سکوت کردن در برابر این حکومت و فشارهایی که به ما وارد شده، حکومت پرروتر و جریدارتر شده و همین دلیل کافیه که ما سکوت نکنیم و برای حق و حقوقمون بجنگیم. خب دکتر، در طی این یکی دو هفته اخیر شاهد بودیم که عزیزان علیرغم اینکه حکومت از اون حکم اعدام دکتر قره حسنلو به خاطر همین فریادهایی که همکاران کادر درمان در همه جای داخل و خارج سر دادن مجبور به عقب نشینی شد، به نظر شما کادر درمان ما در این مسیری که به جلو میریم بایستی چجوری برخورد بکنه با این موضوع؟ کادر درمان همونجوری که صحبت شد باید خودش مطالبات خودش رو پیگیری بکنه و به عنوان یک صنفی که در جامعه خیلی اعتبار داره. این خیلی مسئله مهمی است که به نظر من دوستان پزشک در ایران و در خارج بهش توجه داشتن. شما اگه نگاه کنین به نظرسنجی‌ها چه در ایران چه در کشورهای دیگه، پزشکان جزو اقشاری هستن که مردم خیلی به اینا اعتماد دارن. بله. شما مثلا در امریکا نگاه میکنید، بالاترین اعتماد جامعه به اصناف رو بررسی کردن پزشکان رتبه اول رو دارن. در ایران هم همینطوره، پزشکان رتبه اول رو دارن و از این لحاظ پزشکان میتونن یک الگوی خیلی خوبی باشن برای بقیه مردم و برای بقیه اصناف که پیگیر مطالبات خودشون و مطالبات مردم باشن. این فقط این نیست که ما بگیم پزشکان فقط پیگیر مطالبات خودشون هستن. ما در همین قضیه دکتر قره حسنلو دیدیم که پزشکان حتی پیگیر مطالبات بقیه هم بودن و کسایی افراد دیگه هم که در این پرونده مورد ظلم قرار گرفته بودن و به ناحق به یک احکام غیر قابل تصوری محکوم شده بودن، پیگیر اونها هم بودن و این کار رو باید ادامه بدن. و این نشون میده که افراد اگر با انگیزه سالم و پاک وارد میدان بشن، مردم به اونها توجه دارن و وقتی فشار افکار عمومی از یک حدی عبور کنه، دولت ها هم، حالا چه دولت ایران باشه چه دولت های خارجی باشه، مجبورن که به این توجه کنن و نمیتونن افکار عمومی رو شما برای مدت طولانی مورد عدم توجه خودمون قرار بدیم. و این به نظر من یک الگوی بسیار خوبیه که ملت ایران میتونه از این الگو استفاده کنه و در راهی که در پیش داره بتونه مطالبات بر خودش رو به دست بیاره. دقیقاً همونجوری که شاهدش بودیم، متاسفانه 2 نفر از اون تیمی که همراه دکتر حمید قره حسنلو به اعدام محکوم شده بودن به اسامی محمد مهدی کرمی و سید محمد حسینی اعدام شدن متاسفانه. و اگه مردم ما یکم بیشتر همت کنن، به هر حال حکومت میترسه و این کاملا بارها شاهد بودیم که هر جا مردم اومدن وسط، هر جا مردم فریاد زدن، حرف زدن، این حکومت ترسیده. و امیدواریم که از اونجا که این حکومت در حال فروپاشی هست و شاهد ریزش خیلی زیادی در بین پاسدار و بسیج و سایر مسئولین حکومت هستیم، با فشار بیشتر مردم بتونیم جلوگیری بکنیم از این احکامی که واقعا ناعادلانه و شاهد اعدام عزیزان دیگه ای نباشیم. چرا که هر جا مردم به وسط اومدن، به میدان اومدن، نشون دادن که حکومت رو وادار به عقب نشینی کردن. خیلی ممنون از نکاتی که اشاره کردین. در این قسمت اگه برای بینندگان بفرمایید که در آمریکا این تظاهراتی که حالا چه اعضای کادر درمان و یا سایر هموطنان انجام میدن، این اعتراضات چجوری پیش میره در حال حاضر؟ چرا که در لندن بارها به طور هفتگی شاهد تظاهرات خیلی بزرگی بودیم و مخصوصا 2 هفته پیش هم که با خاطر سال روز این هواپیمای اوکراینی که مورد شلیک قرار گرفت و ناجوان مردانه 176 نفر از هموطنان ما را به شهادت رساندن بودیم. و این اعتراضات خارج و که بارها در لندن و سایر جاها تیم مدیکال و کادر درمان با روپوش‌های سفید رفتن، حالا چه جدا یا با مردم فرقی نمی‌کنه. همین که اشاره کردین، ما برای همه مردم ایران باید مبارزه بکنیم، ولی بعضی وقتا هم یک مقدار کارها که توسط
یک صنفی انجام میشه مثل همین کادر درمان میتونه صدای رساتری داشته باشه. در این مورد بفرمایید لطفاً. ببینید، من به نظر من یکی از دستاوردهای بسیار اساسی این خیزش سال 1401 این بود که ایرانیان خارج کشور هم یک همبستگی با ایرانیان داخل کشور نشون دادن و به نظر میاد ما دوباره یک ملت واحدی شدیم. ایرانیان خارج کشور، من چون 25 سال در خارج کشور بودم شاهد بودم که متاسفانه در این چند دهه اخیر خیلی حالت پراکنده داشتن و خیلی خاموش بودن، علی‌رغم که باشون که صحبت میکردیم ممکنه زباناً ابراز ناراحتی میکردن ولی عملاً کاری انجام نمیدادن. ولی این خیزش اخیر باعث شد که ایرانیان خارج از کشور هم به یک اتحاد و همبستگی برسن در راه مبارزات ملت ایران، به ویژه اونهایی که در داخل کشور هستن. به عنوان مثال من میتونم به شما بگم مثلا ایرانیان که در امریکا هستن اینا یک نیروی خیلی قوی هست از لحاظ علمی، اقتصادی، فرهنگی، اینا پراکنده بودن و الان جمع شدن. الان شما شاهد هستین که در همین اعتراض اخیر تظاهرات متعددی در شهرهای مختلف امریکا و کانادا در همبستگی با ملت ایران انجام شد. در فراخوان‌های مختلفی که دادن، حالا گروه‌های مختلفی تشکیل شدن، فراخوان میدن و مردم استقبال کردن از این فراخوان‌ها. پزشکان هم در همین زمینه خیلی نقش مهمی رو داشتن، چون میگم پزشکان هم در امریکا مثلا به عنوان مثال شده 5000 پزشک وجود داده که اکثر اینها در دانشگاه‌های برتر امریکا به تدریس مشغولن، در جامعه ایرانیان مقیم امریکا و حتی در جامعه امریکا از یک نفوذ و اعتباری برخوردار دارن و اینها تونستن صدای مردم ایران باشن و با دادن فراخوان‌ها، تظاهرات و حتی فشار آوردن به سیاستمداران در کشور خودشون باعث بشن که صدای مردم ایران به گوش جهانیان برسه و حتی در سیاست کشورهایی که در اون زندگی میکنن تغییراتی بدن به نفع که اونها هم حامی مردم ایران باشن. و این به نظر من خیلی دستاورد بزرگی هست و یک نیروی عظیمی هست که میتونه کمک کنه به ملت ایران به دست آوردن مطالباتی که خواهانش هست. دقیقاً، و همونجوری که فرمودین در اروپا، آمریکا، استرالیا همکاران خیلی زیادی واقعا سنگ تمام گذاشتن، علی‌رغم اینکه در تظاهرات به طور فیزیکی شرکت کردن به طور هر هفته، ولی شاهد بودیم که در چندین گروه خیلی منظم و سیستماتیک از نامه‌نگاری به اعضای پارلمان‌های کشورهای مختلف تا به سازمان‌های پزشکی و مختلف سلامت دنیا و ده‌ها فعالیت دیگه در سوشال میدیا، در گروه‌های تلگرامی، واتساپ، و واقعاً وقتی شاهد کارهای منظم و از روی برنامه این عزیزان کادر درمان میشی واقعا باعث افتخاره. و همون خاطر بنده در اولم اشاره کردم که امیدوارم این روشی که کادر درمان در این مبارزات انتخاب کرده یک الگویی بشه برای سایر اصناف، چرا که همین حرکت‌های هر قشر مختلف رو میشه در نهایت به سوی همدیگه هدایت کرد و اون موقع شاهد یک اتحاد همبستگی سراسری در بین قشرهای خیلی بیشتری از مردم باشیم. چرا که وقتی به طور مثال یک وکیل، یک مهندس، یک پزشک یه نامه می‌نویسه به یک نماینده مجلس، تأثیرات خیلی بسزایی داره، چرا که این نوع اصناف مورد اعتماد جامعه هستن. وقتی که یک بیمار میاد جانشو در اختیار یک کادر درمان میذاره، از زدن یک آمپول تا ارائه یک نسخه تا کارهای ریهب و جراحی و غیره، این باعث شده که و اون قسم پزشکی که در رشته‌های پزشکی همکاران میخورن باعث شده که مردم اعتماد بسیاری به این قشر داشته باشن و به همین خاطر تاثیرگذاریش هم خیلی بالا بوده خوشبختانه. خب دکتر جان، ما داریم کم کم به آخر برنامه میرسیم. اگه شما نکته نظری دارین که تا حالا بهش اشاره نشده یا دوست دارین اضافه بکنین به این مبحث، بفرمایید. من فکر کنم خلاصه کلام را شما گفتیم. من از همه دوستان دعوت میکنم که در همبستگی با ملت ایران هر کاری میتونن انجام بدن. امروز روزی هست که ما دیگه نباید خاموش باشیم و باید از اون
نیرویی که داریم، از اون امکاناتی که داریم استفاده کنیم که کمک کنیم به ملت ایران که بتونه مطالبات خودش رو به دست بیاره. و این مطالبات چیزی جدیدی هم نیست. میشه گفت این مطالبات هم مطالباتی است که ملت ایران از حدود بیش از 100 سال پیش از جنبش مشروطه خواسته به دست بیاره، به حاکمیت قانون برسه، به آزادی برسه، به حاکمیت ملی برسه، حقوق شهروندی، حقوق زنان. و این مطالباتی هست که تمام میشه گفتش که ملت ایران امروز همه همصدا دنبال این هستند و ما اگه شاهد هستیم که امروز بر اقشار مختلف فشار میاد، بر اصناف مختلف فشار میاد. ملتش این هست که ما ملت ایران هنوز به این مطالبات خودش دست پیدا نکرده و تا ما به این مطالبات ملی دست پیدا نکنیم شاهد این اعدام ها خواهیم بود، شاهد فشار بر پزشکان خواهیم بود، شاهد فشار بر وکلا خواهیم بود و تمام ملت از این رنج خواهند برد. من تمامی همکاران خودم رو دعوت میکنم که وارد این مبارزه بشن و کمک کنن به ملت ایران که بتونه به حقوق اولیه خودش دست پیدا بکنه. درود بر شما و همچنین بوده و خواهد بود و بدون تردید در هفته ها و روزهای آینده شاهد همکاری و اتحاد هرچه بیشتر مردم عزیزمون و همچنین اصناف مختلف خواهیم بود، چرا که آدم وقتی به طور مثال به رشته پزشکی و نظام سلامت ایران نگاه میکنیم میبینیم که علیرغم داشتن استعدادهای خیلی بالایی که به خاطر اون وضعیت کنکور وارد رشته پزشکی میشن و همچنین تحصیلات در رشته پزشکی واقعا احتیاج به یک تالنت و هوش بالایی داره. به همین خاطر همچین عزیزانی میتونن در مدیریت نقش‌های خیلی بهتری ایجاد بکنن و ارائه بدن و شاهد پیشرفت و ارتقای نظام سلامت کشورمون باشیم که خوشبختانه عزیزان در این گروه‌های مختلف در طی این چند هفته نشان دادن که این قابلیت رو دارن و بدون تردید به این استانداردها بعد از سرنگونی رژیم دست خواهیم یافت. خب دکتر سعیدی خیلی ممنونم از تشریف فرمایی شما. در آینده حتما در خدمتتون خواهیم بود که به یه سری از مسائل و نکات سلف منیجمنت و مدیریت در منزل برای بیماری های مثل بعد از جراحی و غیره و یا همین پیوند اعضا با شما برای بینندگان صحبت خواهیم کرد. اگه نکته خاصی دارین در حد 1 دقیقه بفرمایید. نه، منم تشکر میکنم از برنامه خوب شما که بتونه آگاهی بده به مردم. امیدوارم که شما هم در این برنامه هایی که در پیش داری موفق باشید و آرزوی توفیق میکنم برای شما. پاینده ایران. خیلی متشکرم از شما جناب دکتر رضا سعیدی عزیز از آمریکا و در پایان با اتفاق دکتر سعیدی ضمن آرزوی پیروزی برای مردم عزیز و آزادی کشورمون همه شما عزیزان رو به خدا میسپاریم تا هفته بعد و برنامه بعد. روز شب خوش، خدا نگهدار.